تا حالا براتون پیش اومده که تو اوج موفقیت وقتی همه چی داره عالی پیش میره یه دفعه ورق برگرده؟ مثلا یه ماشین جدید میخرید، فرداش تصادف میکنید. یه رابطه عاطفی خیلی خوب دارید، از هیچی یه دفعه تنش و دعوا ساخته میشه. یا یه کسب و کار جدیدی رو راه انداختید، روزای اول همه چی خیلی خوبه ولی یه دفعه همه چی به هم میریزه، احساس میکنید انرژیتون کاملا تخلیه شده، مدام بدبیاری دارید. قدیمی ها توی این مواقع سریع میگفتن که چشم خوردی یا حتی میگن که چشم خوردی. خیلیاتون شاید شنیدید که میگن یه تخم مرغ بشکن تا این سنگینی از روی زندگیت برداشته بشه. میخوایم راجع به این با هم دیگه صحبت بکنیم. واقعی، خرافه است؟ اصلا چرا این حرف رو میزنن؟ شاید توی نگاه اول این کار یک خرافه ساده و قدیمی باشه. شاید خیلی‌ها بهش بخندن. حتی من هم سالهای قبل همین فکر رو میکردم. برام خیلی قابل درک نبود که یک تخم مرغ چطوری میتونه رو سرنوشت یک آدم تاثیر بذاره. ولی وقتی که یک کمک عمیق‌تر رفتم دنبالش، متافیزیک رو بهتر یاد گرفتم، دنبال انرژی درمانی رفتم، متوجه شدم که پشت سر این بحث به ظاهر ساده یک راز بزرگ ارتعاشی پنهان هست. پس امروز توی این ویدیو میخوایم پرونده چشم زخم و شکستن تخم مرغ رو با همین کمکی بررسی بکنیم، برای اینکه خیلی از من این سوال رو میپرسید. گفتم یه ویدیو بگیرم جواب همه رو توی این ویدیو بدم. پس میخوام با دیدگاه علمی، کوانتومی و متافیزیکی بهتون ثابت بکنم که چرا تخم مرغ میتونه مثل یک اسفنج یا آهنربای قدرتمند انرژی منفی رو از حاله شما خارج بکنه. در انتهای این ویدیو یک تمرین عملی میخوام بهتون بدم که بتونید یک سپر محافظ بسازید و دیگه ترس از انرژی منفی نداشته باشید. هیچ وقت فکر نکنید که اگر توی جمعی رفتم، اگه آدم ها انرژی منفی داشتن، چطوری از شر این انرژی خلاص بشم. پس ازتون میخوام که یک جای آرومی پیدا بکنید، یه لیوان آبی کنار دستتون بذارید و تا آخر این ویدیو رو ببینید، برای اینکه مطمئنم میتونه به خیلیاتون کمک بکنه. اول از همه بریم ببینیم که اصلا چشم زخم چیه؟ اصلا یک انسان میتونه با نگاهش به ما آسیب بزنه یا نه؟ نیکولا تسلا یک جمله معروف داره، میگه اگر میخواین رازهای جهان رو پیدا بکنید، به انرژی، فرکانس و ارتعاش فکر بکنید. در دنیای فیزیک کوانتوم کاملا ثابت شده که همه چیز در این جهان از انرژی ساخته شده. جسم فیزیکی ما، می، صندلی، گیاهان، هر چیزی، افکار و احساسات ما، همگی جنسشون از انرژیه و ارتعاش خاص خودشون رو دارن. دیوید هاکینز در تحقیقاتش نشون داده که احساساتی مثل عشق، شکرگزاری، شادی بالاترین فرکانس رو دارن و در مقابل احساساتی مثل ترس، حسادت، کینه و خشم پایینترین و سنگینترین فرکانس ها رو ساطع میکنن. حالا تصور بکنید که یه نفر با حسادت شدید، کینه عمیق یا حتی گاهی با تحسین بیش از حد، با حسرت به شما، به موفقیت شما، به خانواده شما، به زیبایی شما نگاه بکنه. این آدم در اون لحظه در حالت ایجاد یک توده‌ای از انرژی با فرکانس پایین هست و داره اون چیزی که خلق کرده رو با سرعت خیلی بالا به حاله یا اورای شما شلیک میکنه. اگر حاله شما در اون لحظه ضعیف باشه، خسته باشید، استرس داشته باشید یا از نظر ذهنی در حالت مقاومت کم باشید، این انرژی وارد میدان شما میشه و روی چاکرای شما میشینه. این دقیقاً همون چیزیه که در طول تاریخ بهش میگن چشم زخم. هیچ جادوی سیاهی در کار نیست، هیچ نیروی ماورای عجیبی نیست. این فقط انتقال ارتعاش پایین از یه شخص به شخص دیگه است. این انرژی سنگین باعث میشه که جریان طبیعی انرژی پرانا یا چی در بدن شما مختل بشه و شما احساس سنگینی، سردردهای بیدلیل، بی‌حوصلگی یا بدبیاری‌های متوالی رو بکنید. حالا که همه حرف زدم و اینها رو شنیدین، بریم به سوال اصلی برسیم. چرا برای دفع این انرژی از تخم مرغ استفاده میشه؟ چرا از سنگ استفاده نمیکنن؟ چرا از لیوان آب استفاده نمیکنن؟ تخم مرغ در تمام تمدن‌های باستانی، از مصر باستان گرفته تا سرخپوست‌ها،
تا تمدن‌های خاورمیانه نماد حیات، تولد دوباره و آفرینش هستش. اما راز اصلی در ساختار فیزیکی و بیولوژیکیشه. تخم مرغ از مقدار زیادی آب و پروتئین تشکیل شده. همونطوری که دکتر ماسارو ایموتو در آزمایش معروفش روی کریستال‌های آب ثابت کرد که آب شدیداً برنامه پذیره، من تو ویدیوهای اولم راجبش صحبت کردم، حافظه داره و انرژی ها، کلمات و ارتعاشات محیط رو به سمت خودش جذب میکنه، چیزی که توی تخم مرغ هست. پوسته تخم مرغ برخلاف ظاهر سفتش پر از منافذ میکروسکوپیه و مثل یک اسفنج زنده عمل میکنه. ساختار بیضی شکلی که داره از نظر هندسه مقدس دقیقاً شبیه به حاله انرژی انسانه. وقتی یک سلول زنده با این پتانسیل حیاتی بسیار بالا که تخم مرغ باشه در نزدیک میدان انرژی شما قرار میگیره، به دلیل قانون جذب انرژی های همسو و تفاوت پتانسیل شروع میکنه به مکیدن انرژی های منفی. تخم مرغ انرژی های سنگین رو از حالتون بیرون میکشه و به دلیل ماهیت آبکی و پروتئینی که در درونش هست اون انرژی ها رو در درون خودش حبس میکنه. حالا بیایم اینجا به رسم خودمون توی ایران نگاه بکنیم. توی فرهنگ ما خیلیاتون شاید این رو شنیده باشید که رسمه که اسم اطرافیان، دوستان، آشنایان رو میان با زغال یا یک مداد رو اون تخم مرغ علامت میزنن و بعد با گذاشتن 2 تا سکه اون رو تحت فشار قرار میدن تا بشکنه. این کار علاوه بر بحث انرژی یک بعد فرکانسی خیلی عمیق داره که شاید خیلیاتون ندونید. وقتی که شما اسم افراد رو میارید در واقع دارید به صورت ذهنی ریشه اون انرژی منفی رو جستجو میکنید و ضمیر ناخودآگاهتون رو آگاه میکنید که ببینید سنگینی متعلق به من نیست، از بیرون به من تحمیل شده. پس زمانی که تخم مرغ با اون صدای بلند تق که میاد میشکنه، اتفاقی که توی ضمیر ناخودآگاه شما میفته، اون صدای شکستن در علم NLP یک لنگر عصبی بسیار قدرتمند در مغز شما ایجاد میکنه. این صدا به مغز یا سیستم عصبی شما پیام میده که تموم شد، پیوند انرژی منفی شکسته شد، من آزاد شدم. همین حس رهایی و بعد باوری که به شکستن اون انرژی دارید بلافاصله فرکانستون رو بالاتر میبره، حالتون رو ترمیم میکنه و شما احساس سبکی میکنید. حالا این نکته جالبی بهتون بگم، این کار فقط مختص ما ایرانیان نیست. در امریکای جنوبی در قبیله های بومی درمانگرهای سنتی مراسمی دارن که بهش میگن لیمپیا. برای پاکسازی روح و حاله استفاده میشه و ابزار اصلیشون دقیقاً تخم مرغ. روح و حاله پاکسازی میشه با تخم مرغ. یه تخم مرغ خام رو برمیدارن، از سر تا پای شخص اون تخم مرغ رو حرکت میدن و باور دارن که این تخم مرغ تمام انسداد چاکراها رو برطرف میکنه. پس فقط ربطی به ایران نداره. حتی بعد از این کار تخم مرغ رو میان میشکنن توی لیوان آب شفاف تا تفسیرش بکنن. اینو برای این گفتم که فقط بدونید که مختص ما نیست و معتقدن با نگاه کردن به سفیده و زردش توی آب میتونن بفهمن که شخص چقدر انرژی منفی داره. مثلا اگر که سفیده دور زرد کدر بشه یا حباب‌های زیادی روی آب بیان، نشان دهنده اینه که انرژی منفی بیشتری داشته. این یک بخش اطلاعات اضافه، نه تاییدش میکنم نه ردش میکنم، فقط گفتم که بدونید که فقط مختص ماها نیست. نکته مهمی که اینجا میخوام بهش تاکید بکنم اینه که شکستن تخم مرغ، استفاده از اسپند یا به همراه داشتن سنگ‌های مختلف همگی ابزارهای عالی و کمک کننده برای پاکسازی هستن، ولی اینا فقط ابزارن. یعنی چی؟ یعنی که من همیشه تو مباحث قانون جذب بهتون گفتم که قوی ترین محافظ شما، قوی ترین طلسم و قدرتمندترین سپر دفع چشم زخم ارتعاش شخصی خودتونه. چرا؟ چون طبق قانون جذب مشابه میاد مشابه رو جذب میکنه. پس اگر که شما بیاین دائما در فرکانس ترس باشید، اگر مدام نگران باشید که وای فلانی منو الان چشم زده، خوشحالیمو نشون ندم که چشم بخورم، شما دارید با این ترس فرکانس خودتون رو پایین بیارید و به هر چیزی فکر میکنید همون اتفاق میفته. چرا میگن کسی که به چشم زخم اعتقاد داره براش اتفاق میفته، کسی که اعتقاد نداره
همچین چیزی اصلا روش اثر نمیذاره، چون خودش رو هم فرکانس میکنه. گاهی اوقات این باوره از ضمیر ناخودآگاهمون میاد، چون ما از بچگی باهاش بزرگ شدیم. منی که از بچگی باهاش بزرگ شدم یه دفعه نمیتونم بیام تو سن 50 سالگی منکرش بشم. پس دارم چی بهتون میگم؟ حتی اگر که خرافه میدونیدش، بهش فکر نکنید خیلی کمتر اتفاق میفته. تمرکزتون رو اگر روش بذارید، بهش بیشتر فکر بکنید، براتون بیشتر اتفاق میفته. ترس پایین ترین ارتعاش رو داره و دقیقاً با حالتون یک کاری انجام میده، مثل سوراخ کردن اون اورا حاله و انرژی های منفی خیلی راحت تر واردش میشن. پس شما با ترسیدن از چشم زخم دارید اون رو به زندگیتون دعوت میکنید. در مقابل کسایی که در فرکانس بالای شکرگزاری، عشق، توکل به خدا، شادی هستن، حالشون اینقدر پرنوره، اینقدر متراکمه، اینقدر قدرتمنده که هیچ چشم بدی، هیچ حسادتی نمیتونه بهش نفوذ بکنه. انرژی منفی وقتی به یک حاله پر از نور برخورد میکنه، مثل یک توپ پلاستیکی که به یک دیوار سنگی برخورد میکنه، دفع میشه. پس شما نیازی به ترسیدن ندارید. قدرت درون شما از هر نگاه حسودانه بزرگتره. اون هم برای این دسته از آدم‌هایی میگم که میگن چرا مثلا اکبر آقا با یه پرای چشم میخوره ولی رونالدو با اون ثروت چشم نمیخوره. چون اون باور داره بهش، دائما داره بهش فکر میکنه. واسه همون پرایده هم که الان چقدر گرونه، میاد قربونی میده، میاد چه میدونم صدقه میذاره، میترسه نکنه چیزی بشه. ولی اون کسی که اون همه ثروت داره اصلا فکر نمیکنه به این داستان. حالا که تا اینجا این ویدیو گوش کردید، درکش کردید که این جریان انرژی چطوری کار میکنه، میخوام تو این دقایق آخر یک تکنیک ذهنی قدرتمند با هم دیگه انجام بدیم. همین لحظه یک سپر انرژی غیر قابل نفوذ برای خودتون میسازید باهاش. این تمرین رو هر روز صبح قبل از اینکه از خونه بیرون برید انجام بدید. یک کاغذ خودکار الان بیارید، اینا رو که میگم بنویسید. یا اگر که کسی حوصله داره تو اولین کامنت بنویسه. یه جا بشینید، چشاتون رو ببندید، یک نفس عمیق از بینی بکشید، تا 3 بشمارید و به آرومی اون رو از دهانتون خارج بکنید. دوباره یک نفس عمیق بکشید و انرژی و اکسیژن رو وارد بکنید و با بازدمی که انجام میدید تمام استرس ها و ترس ها و نگرانی ها رو بیرون بدید. توی ذهنتون تصور بکنید که از بی‌نهایت آسمون، از منبع الهی کائنات، یک ستون از نور سفید به سمت شما کشیده میشه، پایین میاد. این نور از تاج سر شما وارد میشه و تمام بدنتون رو میگیره، پر میکنه. احساس میکنید که این نور چقدر گرمه، آرامش بخشه، چقدر پاک کننده است. تصور بکنید که این نور از پوست شما به بیرون ساطع میشه و یک حباب بزرگ درخشان و غیر قابل نفوذ رو در اطرافتون تشکیل میده. این رو انقدر تمرین میکنید که کاملا یادش میگیرید. اصلا لازم نیست که مو به مو چیزایی که من میگم رو دنبال بکنید. این حباب نورانی سپر محافظ شماست. در داخلش فقط عشق، فراوانی، محبت، انرژی مثبت هست. هیچ چیز منفی واردش نمیشه. در حالی که این حباب دورتون هست، با قدرت این جملات رو بگید: من در پناه امن الهی هستم. حاله انرژی من با نور عشق محافظت میشه و من کاملا در امانم. من تمام انرژی های پایین، نگاه های منفی رو با عشق خنثی میکنم و به کائنات بر میگردونم. هیچ نیروی از بیرون قدرتی بر زندگی، موفقیت و شادی من ندارد. من آهنربای جذب عشق، ثروت و انرژی های مثبت هستم. یه نفس عمیق بکشید، این نور رو توی وجودتون تثبیت بکنید و هر وقت که آماده بودین چشماتون رو باز بکنید. این یک روتینیه که هر روز صبح انجامش میدید. هم خودتون رو درش ببینید، هم خانواده‌تون، هم عزیزانتون، هر کسی که میخواید محافظت بشه. شما اینجوری این سپر رو فعال کردید. این تمرین رو به یک عادت روزانه تبدیل بکنید و بعد میبینید که چقدر معجزه میکنه، چقدر اتفاقات مثبت بیشتری توی زندگیتون میفته. امیدوارم که این ویدیو یک کمکی براتون آگاهی بخش بوده باشه، درکش کرده باشید. دیگه از من نپرسید چشم زخم چیه، چرا این کارو میکنن. و میخوام یه ویدیو دیگه بسازم راجع به اسپندم باهاتون صحبت بکنم، چون اونم خیلی ازم پرسیده میشه هر بار که باکس رو میذارم توی استوری. و اینکه اصلا چرا
میگن اگر که فلانی اومد انرژی بدی داشت، اسفنده رو دود بکن و ازت محافظت میکنه. اون چشم زخمه رو پاک میکنه. پس توی ویدیوی بعد راجع به این موضوع با هم دیگه صحبت میکنیم. اگرم که حوصله داشتید این مدیتیشن کوتاهی که بهتون گفتم با جملاتی که بهتون گفتم رو توی کامنت اول بنویسید. پس توی ویدیوی بعدی میبینمتون.